و انتظار که افضل الاعمال انتظار الفرج کی گفته؟ نگفته افضل الافکار مثلا انتظار الفرج که دوباره فرج یا انتظار سوچ کنی. افضل الاعمال گفته انتظار الفرج، افضل الاعمال گفته یعنی حرکت کنسته باید، در میدان باید وارد چونیم، در صحنه باید وارد چونیم، سستی باید نکنیم. و واقعا عجیبه انتظار امام زمان یکی از چیزهایی است که شما ایره میگم قطعی و واقعی و یقینیه. یقینیه امام زمان علیه السلام زوش ایتنیه که بگی که بعدا امام متولد میشه، بعدا امام پیدا میشه که معنی اهل سنت میگه امام پیدا نشده، از او بعد امام مایا، بعض بعد کم زندگی مونه، بعض بعد ظهور مونه، غیب میشه با ظهور. نه امام پیدا شده، غیب رفته و قطعا یعنی یقینا 100% کسته عمدنیه. این بسیار نکته مهمه که ما این دایرکشن رو متوجه باشیم که تا که مور ولایت نزدیک بیله، که امام باید نزدیک بیله. و امزو خاطر روایات ها برادر من، روایات که امام در شما گفتم نه امام در بین نشده، امام مور میگرنه، مو امام را میگرنی. و بعدها که امام ظهور کرد و انشالله که شما ها باشین زنده باشین، ما خیر دیدم در فلان جا، ما ایره دیدم امام هم مور میگرنه درم. لیکن وای از او حالتی که هر روزی از مو یا یک روزی از مو تیر شونه، مو نسبت به ظهور، نسبت به غیبت، نسبت به امام بی‌تفاوت باشیم، لاپرواه باشیم، امام را کس طرفش توجه نکنیم. یک فرد ما 14 سال پیش مثلا میگی 11 سال پیش در پرده غیبت رفت دیگه خب سه یک وقتی مایا نه برادر من نه اینا هر روز ما باید امام را باید یاد کنیم، هر روز. ولی متاسفانه امام ما بین شیعیان مظلومه بالکل مانند حضرت یوسف. ولی که حضرت یوسف که از او حسن خوب، که از او ولایتی که خداوند متعال داده بود و پیامبری را داده بود، در مابین برارایخ چی بود؟ ناشناخته بود. مابین برارایخ ناشناخته بود امام حضرت یوسف علیه السلام. و شیروان در کجا چکار کرد که 20 سال فراق مابین پدر و پسر امی برارها کسته انداخت. نشنه کاری کنیم از من که ما شما ظهور را و او تعجیل را که مدر و دوامنی او عقب بفته از خاطر اعمال اسمو، از خاطر بزرگو دنه حیوان ها که از مو میشسته در اون مرد گوشای اونگا غیبت کو، رسوا کوره، تهمت بیزن